یه لحظه وایسا. میدونی چه رفتارهایی وجود دارن که حتی بدون اینکه خودت بدونی دارن واقعیت درونی تو رو فریاد میزنن؟ رفتارهایی که نشون میدن کی واقعا قویه و کی فقط داره ادعا میکنه. اگه میخوای یاد بگیری چطور این رازها رو توی آدمهای اطرافت پیدا کنی یا حتی توی خودت، تا آخر این ویدیو با من باش. چون قراره یه سلاح قدرتمند رو بهت معرفی کنم که زندگی تو برای همیشه تغییر میده. ببین، تظاهر کردن به قوی بودن آسونه. تظاهر به اعتماد به نفس، جاه طلبی یا حتی مهربونی، همش رو میشه برای یه مدتی بازی کرد. اما چند تا رفتار خیلی ریز هست که دست آدم رو میکنه. رفتارهایی که ماکیاولی، استاد شناختن آدمها، دقیقاً میدونست چطور باید پیداشون کنه. چون تو دنیای اون که پر بود از دروغگوها، فرصت طلبها و آدمهای بزدل، اصلاً فرصت اشتباه نداشت. نمیتونست حدس بزنه کی واقعاً قویه و کی فقط ادعا داره و صداش بلنده. باید مطمئن میشد و اون زود یه چیزی رو یاد گرفت. ضعف داد و بیداد نمیکنه. ضعف از لای ترک‌ها یواشکی نفوذ میکنه. آدم‌های قوی توی آرامش و خویشتن‌داری خودشون رو حفظ میکنن. اما آدم‌های ضعیف با یه سری الگوهای رفتاری که حتی خودشون هم متوجهش نیستن، خودشون رو لو میدن. و تو به محض اینکه این الگوها رو توی دشمنات، همکارات یا حتی توی خودت تشخیص بدی، یه برتری به دست میاری که ماکیاولی مثل یه خنجر ازش استفاده میکرد. قدرت تشخیص ضعف قبل از اینکه تبدیل به یه تهدید بشه. این رفتارها شاید خیلی به چشم نیان. اصلاً بیشتر مردم اصلاً نمیبیننشون. ولی ماکیاولی میدید. اون آدمها رو طوری مطالعه میکرد که یه شکارچی طعمش رو زیر نظر میگیره. و 3 تا رفتار رو کشف کرد که فوراً آدمهای ضعیف رو لو میدن. بیایید با اولین و شاید زیرپوستی ترین رفتار شروع کنیم. توضیح دادن بیش از حد. آدمهای ضعیف توضیح میدن. آدمهای قوی تصمیم میگیرن. تمام. آدمی که دائم داره از انتخابهاش دفاع میکنه، برای کارهاش دلیل تراشی میکنه یا سعی میکنه بقیه رو متقاعد کنه که درکش کنن، راستش رو نمیگه. اون آدم عدم امنیت داره. ماکیاولی این رو همیشه توی دربار میدید. یه شاهزاده که به قدرتش مطمئن بود کم حرف میزد. اما یه وزیر، یه تاجر، آدمی که فقط تظاهر میکرد مهمه، بیوقفه حرف میزد. اون نیاز داشت بقیه منطقش رو تایید کنن تا خودش بتونه احساس اطمینان کنه. این رفتار کسیه که هویتش به دوست داشته شدن بنده، نه ترسناک بودن یا قابل احترام بودن. فقط دوست داشته شدن. و ماکیاولی این رو همون جوری که بود میدید. آدمی که داره برای اجازه نفس کشیدن التماس میکنه. توضیح اضافه، یه پرده دوده برای پنهون کردن ترس. ترس از طرد شدن، ترس از قضاوت، ترس از قدرت. و حقیقت اینه، آدمی که قبل از هر حرکتش نیاز به تایید بقیه داره، هرگز نمیشه قدرت واقعی رو بهش سپرد. چون قدرت نیاز به خویشتن‌داری داره. قدرت نیاز به اراده محکم داره. قدرت این توانایی رو میخواد که یه حرکت رو بزنی و لازم نباشه به هیچ کس توضیحش بدی. پس دفعه بعدی که دیدی یکی داره هی نظرش رو توضیح میده، حرفش رو تکرار میکنه، سعی میکنه منطقی یا خوب یا از نظر اخلاقی درست به نظر برسه، تو داری قدرت نمیبینی. تو داری فروپاشی درونی یه آدم رو به صورت صحنه آهسته تماشا میکنی. اما این تازه رفتار اول بود. دومی از این هم سرتره. خوشرویی ابزاری. این خطرناکترین شکل ضعفه، چون پشت یه لبخند قایم میشه. ماکیاولی میدونست که بی‌عرضه ترین آدم‌ها همیشه قیافه ترسناک ندارن. اتفاقاً خیلی دوستانه، کمک کننده و سازگار به نظر میرسن. اما این مهربونی نیست. این تسلیم شدنه که لباس فضیلت پوشیده. ببین، یه آدم قوی میتونه مهربون باشه.
اما مهربونیش انتخاب شده است. عمدن انجام میشه و هرگز به قیمت زیر پا گذاشتن عزت نفسش تمام نمیشه. اما یه آدم ضعیف سعی میکنه همیشه آدم سازگاری باشه. موافقت میکنه تا از تنش جلوگیری کنه. تعریف میکنه تا دوستش داشته باشن. وقتی باید حرف بزنه ساکت میمونه. عذرخواهی میکنه نه به خاطر اینکه اشتباه کرده، بلکه چون ترسیده. و وقتی این روش ها جواب نمیده، وقتی خوب بودن براش تایید نمیاره، ورق برمیگرده. تبدیل میشه به آدمی تلخ، کنایه‌زن و پرخاشگر منفعل. چرا؟ چون اون خوشروییش هیچ وقت مهربونی واقعی نبود. یه استراتژی بود برای فرار از طرد شدن. و وقتی شکست میخوره، نفرت واقعیش میزنه بیرون. ماکیاولی این رو دائم توی شخصیت‌های عمومی بررسی میکرد. اون نوشت: یه شاهزاده باید بدونه چطور کار اشتباه رو انجام بده و ازش استفاده نکنه مگه اینکه مجبور بشه. به عبارت دیگه، خویشتن‌داری با ترس یکی نیست، اما خوشرویی ابزاری همیشه از ترس میاد. این جست کسیه که بلد نیست روی پای خودش وایسته. برای همین سعی میکنه کوچیک بمونه، به این امید که کسی لگدش نکنه. و وقتی این رفتار رو توی کسی میبینی، این دوستی وسواسی که زیر فشار تبدیل به تلخی میشه، تو کسی رو پیدا کردی که نمیشه در مورد قدرت بهش اعتماد کرد، چون قدرت واقعی توانایی تعیین حد و مرز رو میخواد. توانایی نگفتن بدون عذرخواهی. توانایی روبرو شدن با تنش بدون اینکه پشت لبخندهای الکی قایم بشی. ماکیاولی مثل یه شاهین دنبال این رفتار میگشت، چون بهش میگفت وفاداری این آدم به محض اینکه آزمایش بشه میشکنه. اما یه رفتار سوم هم هست، یه رفتار عاجزانه تر، لو رفته تر و تماشای اون به شدت تحقیرآمیزه و وقتی ببینیش میفهمی جلوی آدمی وایستادی که بیشتر از هر چیز دیگه‌ای از بی اهمیت بودن میترسه. رفتار سوم که باعث میشد ماکیاولی در جای آدم رو ضعیف طبقه بندی کنه، آتش نمایش بود. حتما دیدیش. آدمی که همیشه باید دیده بشه. اونی که نمیتونه بدون جلب توجه یه جا بند بشه. اونی که دائم پست میذاره، بلند بلند حرف میزنه، توی هر برد کوچیکی اغراق میکنه و هر لحظه رو تبدیل به یه اجرا میکنه. ماکیاولی این آدم‌ها رو همه جا میدید و چیزی رو میفهمید که بیشتر مردم هنوز نمیفهمن. آدمی که نیاز داره دیده بشه از فراموش شدن میترسه. این ترس خود ضعفه، اما نه از اون ضعفی که از فقر یا نداشتن فرصت میاد. این از پوسیدگی هویت میاد. چون آتش نمایش اعتماد به نفس نیست. این واکنش هول زده کسیه که هیچ پایه و اساس درونی نداره. اونا فکر میکنن اگه کسی راجع بهشون حرف نزنه، لایکشون نکنه، تحسینشون نکنه یا بهشون حسادت نکنه، پس اصلا وجود ندارن. ارزششون به محض اینکه توجه قطع بشه، ناپدید میشه. و دقیقاً به همین دلیله که ماکیاولی اونا رو یه بدهی یا سربار میدید. این آدما برای جلب توجه دست به هر کاری میزنن. دروغ میگن، پیازداغش رو زیاد میکنن، خیانت میکنن، رازها رو فاش میکنن، به متحدانشون پشت میکنن، از هیچ دشمن میسازن. تا وقتی که یه نفر داره تماشاشون میکنه. چون توی ذهن اونا نادیده گرفته شدن مساوی مرگه. در مرکز توجه نبودن یعنی بی ربط بودن و بدترین سرنوشت اینه که فراموش بشن. ماکیاولی میدونست آدمی که معتاد به نمایشه یه عروسک خیمه شب بازیه که منتظر یکی کنترلش کنه و اگه یه روز بخوای نابودش کنی لازم نیست بهش حمله کنی. فقط کافیه نادیدش بگیری. نورافکن رو از روش بردار. تشویق‌ها رو قطع کن. کاری کن احساس کنه دیده نمیشه و فقط تماشا کن که چقدر سریع میشکنه. چون در حالی که آدم‌های قوی در خفا تمرین میکنن، در توداری و آرامش رشد میکنن و بدون هشدار قبلی ضربه میزنن. آدم ضعیف نمیتونه 5 دقیقه بدون اینکه کسی بهش توجه کنه دووم بیاره. پیشبینی کردنش آسونه.
بازی دادنش آسون‌تره و اعتماد کردن بهش غیر ممکنه. برای همینه که ماکیاولی از ضعف بیشتر از شرارت میترسید. چون حداقل یه آدم شرور میدونه چی میخواد، اما آدم ضعیف همه چی رو میخواد ولی حاضر همه چی رو هم بفروشه تا بهش برسه. و وقتی این سه تا رفتار رو با هم ترکیب میکنی، اون توجیه کننده یه وسواسی، اون خوشروی سازشکار و اون معتاد توجه، تو به یه آدم شرور نمیرسی، تو به یه خلأ میرسی. یه آدم اونقدر تو خالی که شکل هر کسی که ازش قوی تر باشه رو به خودش میگیره. و این چیزی بود که ماکیاولی بیشتر از همه ازش میترسید. نه آدم‌های بیرحم، بلکه آدم‌های تو خالی، چون پوچی رو میشه با هر چیزی پر کرد و وقتی آدم اشتباهی بهشون نزدیک بشه اون رو با نابودی پر میکنه. اما اینجا جاییه که ماکیاولی یه قدم فراتر رفت. اون فقط ضعف رو تشخیص نمیداد، اون ازش استفاده میکرد. اون این رفتارها رو تبدیل به ابزار، به پیش بینی کننده، به اهرم فشار میکرد. اون میدونست که تشخیص دادن یه آدم ضعیف میتونه تفاوت بین قدرت و خیانت باشه. چون این آدما وقتی آزمایش میشن نمیشکنن، اونا ذوب میشن و توی سیاست، توی جنگ، توی بیزنس، توی اعتماد تو نمیتونی روی کسی که ذوب میشه حساب کنی. خب چطور از خودت محافظت میکنی؟ چطور مثل ماکیاولی عمل میکنی؟ تماشا میکنی. دست از قضاوت کردن آدما بر اساس لبخندها، حرفها یا لقبهاشون برمیداری و شروع میکنی به قضاوت کردنشون بر اساس الگوهای روانیشون. دنبال اون ترک‌ها میگردی. چون آدم قوی وقتی همه چیز آرومه یا وقتی کسی تشویقش نمیکنه هول نمیشه. اون میسازه، خودش رو تیزتر میکنه، نقشه میکشه. اما آدم ضعیف اجرا میکنه، توضیح میده و از هم میپاشه. و به محض اینکه بتونی این تفاوت رو درجا تشخیص بدی، تو به یه سلاح دست پیدا کردی که بیشتر مردم اصلاً به فکر تیز کردنش هم نمیافتن. قدرت تشخیص. قدرت این که ببینی آدما نه اون چیزی که تظاهر میکنن هستن، بلکه اون چیزی هستن که به محض اینکه زندگی روی خوش بهشون نشون نده تبدیل میشن. ماکیاولی اینطوری متحدانش رو انتخاب میکرد. اینطوری از فروپاشی جلوگیری میکرد. و اینطوری تو از همه اونایی که هنوز گول ظاهر رو میخورن بیشتر دوام میارید. چون زیر همه اون کلمات قشنگ و اون تصویر مدیریت شده، رفتار هیچ وقت دروغ نمیگه. ماکیاولی فقط ضعف رو تشخیص نمیداد. اون ضعف رو تبدیل به یه نردبون میکرد. در حالی که بقیه آدما با ناامیدی یا انزجار به ضعف واکنش نشون میدادن، ماکیاولی با استراتژی واکنش نشون میداد. چون وقتی تو خط گسل احساسی یه نفر رو بشناسی، وقتی بدونی چطور فکر میکنه، چطور هول میشه، چطور دنبال تاییده، دیگه لازم نیست باهاش بحث کنی. لازم نیست باهاش بجنگی. تو فقط هدایتش میکنی. مثل یه طناب که یه عروسک رو از پشت پرده میکشه. اون یه چیز حیاتی رو فهمیده بود. آدم ضعیف میخواد که رهبری بشه، فقط نمیخواد احساس کنه داره کنترل میشه. پس ماکیاولی دقیقاً همون چیزی که میخواستن رو بهشون میداد. تحسین وقتی احساس نادیده گرفته شدن میکردن. موافقت وقتی احساس عدم امنیت میکردن. چاپلوسی وقتی نیاز به تایید داشتن. نه به خاطر اینکه بهشون احترام میذاشت، بلکه چون میدید چقدر راحت میشه بهشون شکل داد. و قدرت واقعیش از اینجا می اومد. اون فقط به زور بازو تکیه نمی کرد. اون کسی رو مجبور به اطاعت نمی کرد. اون کاری می کرد که آدمهای ضعیف از خودشون اطاعت کنن. فقط با دادن یه تیکه آب نبات احساسی که معتاد تایید اون بمونن. اینطوری کار می کرد. اون آدم توجیه کننده رو پیدا می کرد.
همونی که نیاز داشت همه چیز رو توضیح بده. به جای اینکه به چالش بکشتش، ماکیاولی گوش میداد. سرش رو تکون میداد. ارتباط چشمی برقرار میکرد و میگفت حرفت کاملا منطقیه. و درجا اون آدم به ماکیاولی میچسبید. تشنه بیشتر اون تایید کمیاب میشد. حاضر بود ازش دفاع کنه، حمایتش کنه، حتی براش جاسوسی کنه. همش به خاطر اینکه ماکیاولی بهش احساس درک شدن داده بود. اما این هیچ وقت درک کردن نبود. اهرم فشار بود. بعد میرفت سراغ اون آدم مردمدار، همونی که سعی میکرد خوب و سازگار و کمک کننده باشه. بهش یه کار میداد. کاری میکرد احساس کنه انتخاب شده. بهش احساس امنیت میداد. جوری که انگار بالاخره بخشی از یه چیز قدرتمنده. و اون آدم هرگز به ماکیاولی خیانت نمیکرد. نه به خاطر وفاداری. به خاطر اینکه خیانت کردن مساوی بود با از دست دادن تنها چیزی که هویت شکنندش رو سر پا نگه داشته بود. و بعد می رسیدیم به اون معتاد نمایش. آدمی که به توجه مثل اکسیژن نیاز داشت. ماکیاولی به اون آدم یه صحنه برای اجرا رو میداد. بهش اجازه میداد توی جلسات حرف بزنه. اجازه میداد اعتبار عمومی ایده هایی که در خدمت اهداف ماکیاولی بودن رو برای خودش برداره. اجازه میداد لباس نفوذ رو بپوشه، در حالی که پشت صحنه این ماکیاولی بود که داشت فیلمنامه رو مینوشت. چون اون میدونست اگه به یه آدم ضعیف توهم قدرت رو بدی، اون هیچ وقت نمیپرسه که قدرت واقعی دست کیه. امپراتوری ها اینطوری ساخته میشن. نه با جنگ، نه با خون، بلکه با مهندسی روان. تو آدم‌های ضعیف رو شناسایی میکنی. بعد اجازه میدی اونا با درماندگیشون برای دیده شدن، تایید شدن و پذیرفته شدن کاخ تو رو بسازن. و اگه یه روزی علیهت شدن، تو نمی جنگی. تو فقط توجهت رو قطع میکنی. اجازه میدی توی انزوا از هم بپاشن. اجازه میدی توی تلاش مذبوحانه برای احساس قدرتمند بودن خودشون رو نابود کنن. چون هیچ چیز یه آدم ضعیف رو سریعتر از نادیده گرفته شدن توسط کسی که تاییدش هویت اون رو شکل داده بود خرد نمیکنه. این هنر ماکیاولیایی مدیریت ضعفه. تو بحث نمی کنی، تو افشاگری نمی کنی، تو ازشون به عنوان سلاح استفاده می کنی. و در حالی که اونا دارن برای نورافکن میرقصن، تو آروم و خیشتندار میمونی و تماشا میکنی. در حالی که اونا دنبال تشویق میرن، تو قدرت رو به دست میاری. اما ماکیاولی یه قانون دیگه هم داشت. شاید سردترین قانونش. هرگز اجازه نده یه آدم ضعیف باور کنه که با تو برابره. چون به محض اینکه این باور رو بکنه، یادش میره کی اونا ساخته. پاش را از گلیمش درازتر میکنه. خیال شورش به سرش میزنه. پس تو اون فاصله رو حفظ میکنی. اونقدر بهش پاداش میدی که به حرکت ادامه بده. اما هرگز اونقدر بهش نمیدی که باور کنه دیگه به تو نیازی نداره. و اگه یه روزی سعی کرد تو رو به چالش بکشه، تو تلافی نمی کنی. تو جایگزینش می کنی. چون هیچ کمبودی برای آدم‌های ضعیف تشنه تایید وجود نداره. اما از تو فقط یکی هست. این راه و روش ماکیاولیه. نه سلطه با زور، بلکه جهت دهی با غریزه. نه مدیریت آدما، بلکه خیمه شب بازی کردن عدم امنیت هاشون. تا جایی که اسمش رو بذارن وفاداری. تو به لقب نیاز نداری. به تاج نیاز نداری. حتی لازم نیست بلند حرف بزنی تا آدمای ضعیف رو کنترل کنی. تو فقط به درک و خویشتن‌داری نیاز داری. ماکیاولی میدونست که بهترین نوع بازی دادن اصلاً شبیه بازی دادن به نظر نمیرسه. شبیه دوستی به نظر میرسه. شبیه مربیگری به نظر میرسه. شبیه حضور پررنگ به نظر میرسه. چون آدم‌های ضعیف همیشه دارن تماشا میکنن. نه دنبال حقیقت، بلکه دنبال سیگنال. اونا به سمت تایید حرکت میکنن. مثل پروانه به سمت شعله.
و وقتی تو این رو بدونی میتونی کل رفتار اونها رو شکل بدی بدون اینکه حتی صدات رو بالا ببری. اینطوری ماکیاولی توی دربارها، دولتها و اتحادها حرکت میکرد بدون اینکه هرگز به زور بازو نیاز داشته باشه. اون اجازه میداد آدمای ضعیف به سمتش بیان و بعد اون یه نقش بازی میکرد. اون تبدیل میشد به اون شنونده تودار برای اون آدم پرحرف توجیه کننده. تبدیل میشد به اون رهبر آروم برای اون آدم سازشکار. تبدیل میشد به اون معمار پشت پرده برای اون عروسک تشنه توجه. اون در برابر نقص‌هاشون مقاومت نمی‌کرد. بهشون غذا میداد. فقط اونقدری که به اجرا کردن ادامه بدن و در عوض وفاداری بدون زحمت به دست می آورد. مدافعانی به دست می آورد بدون اینکه درخواست کنه. اطاعت به دست می آورد بدون اینکه فرمان بده. این چیزیه که تو باید بفهمی اگه قدرت واقعی ماکیاولیایی رو میخوای. بهترین شکل کنترل اون نوعیه که اونا هرگز نمیبیننش. وقتیه که فکر میکنن تصمیم‌ها مال خودشونه. وقتی باور دارن که انتخاب کردن دنبال تو بیان. وقتی به خدمت کردن به تو افتخار میکنن. نه به خاطر اینکه تو خواستی. به خاطر اینکه تو هرگز مجبور نشدی بخوای. بذار اینو بیشتر بازش کنیم. اول، کمتر از اون چیزی که انتظار دارن حرف بزن. هرچی آدم ضعیفتر باشه، بیشتر به تایید کلامی نیاز داره. پس تو در عوض کم حرفی استراتژیک رو ارائه میدی. اجازه میدی اونقدر حرف بزنن که خودشون رو به گناه، وفاداری یا تحسین متقاعد کنن. و وقتی بالاخره حرف میزنی، کاری میکنی که کلماتت با ارزش به نظر برسن. اون یه دونه تعریف، اون یه تکون دادن سر کوچیک، اون یه نصیحت کمیاب توی ذهن اونا تبدیل به طلا میشه. دنبالش میکنن، راجبش حرف میزنن. حالا اونا دیگه فقط با تو کار نمیکنن، اونا دارن برای چیزی درون خودشون کار میکنن، چیزی که تو ساختی. دوم، تو آرامش میون طوفان اونا باش. آدمای ضعیف توی واکنش‌های احساسی زندگی میکنن. وقتی برنامه‌ها عوض میشه هول میشن. وقتی نقد میشن زیادی مایه میذارن. وقتی نادیده گرفته میشن به هم میریزن. خب تو هیچ کدوم از این کارا رو نمی کنی. تو خویشتن‌دار میمونی. تو با یه اراده آروم حرکت میکنی. تو تبدیل میشی به نقطه مقابل آشوب درونی اونا. این تضاد باعث میشه اونا تو رو قدرتمند ببینن بدون اینکه تو هرگز ادعایی کرده باشی. اونا شروع میکنن به باور اینکه اون باید یه چیزی بدونه که من نمیدونم. اون اوضاع رو در کنترل داره. من باید دنبالش برم. اونا ثبات رو روی تو فرافکنی میکنن چون هویت خودشون داره فرو میپاشه. و وقتی این کار رو بکنن نفوذ تو نامرئی و کامل میشه. سوم، با غیر قابل پیش بینی بودن پاداش بده. این اون راه ماکیاولیاییه که بیشتریا از دستش میدن. تو همیشه پاداش نمیدی. تو تبدیل به یه منبع قابل پیش بینی تحسین یا حمایت نمیشی. تو مرموز میشی. بعضی روزا بهشون توجه میکنی، بعضی روزا ناپدید میشی. بعضی روزا سرتو تکون میدی، بعضی روزا اصلا نگاهشونم نمیکنی. چرا؟ چون عدم قطعیت اعتیاد میاره. اونا هیچ وقت نمیدونن تایید تو کی از راه میرسه. پس به اجرا کردن ادامه میدن. به حدس زدن ادامه میدن. به حرف زدن راجب تو ادامه میدن. تو توی ذهن اونا فقط یه رهبر نمیشی. تو تبدیل به یه وسواس فکری میشی. و اینجاست که قدرت روانی واقعی شروع میشه. چون وقتی اونا به حضور تو، به راهنمایی تو، به توجه تو نیاز پیدا میکنن، شروع میکنن به ترسیدن از عدم تایید تو. تو لازم نیست تنبیهشون کنی. نبودن تو خودش تنبیهه. تو لازم نیست اصلاحشون کنی. خویشتن‌داری تو تبدیل به یه آینه میشه که نمیتونن ازش فرار کنن. و حالا اونا مال تو هستن. نه از طریق ترس، نه از طریق تهدید، بلکه از طریق یه پیوند عمیق‌تر و زیرپوستی‌تر. وابستگی. این هنر تشخیص آدمای ضعیف و تبدیل کردن اونا به ابزار به قدرت رسیدن توه.
و قشنگش اینه اونا هرگز نمیفهمن. اسمش رو میذارن تحسین، اسمش رو میذارن احترام. باور میکنن که خودشون این راه رو انتخاب کردن. اما تو حقیقت رو میدونی. تو ترک ها رو دیدی، تو رفتار رو خوندی. و در حالی که اونا سعی میکردن توی هیاهو زنده بمونن، تو در آرامش درونی رشد کردی. درست مثل ماکیاولی. یه چیزی بود که ماکیاولی بیشتر از سرنگون شدن توسط دشمناش ازش میترسید. خیانت کردن به خاطر ضعف درون خودش. اون چیزی رو میفهمید که بیشتر مردم هنوز ازش فرار میکنن. ضعف فقط چیزی نیست که توی بقیه پیداش میکنی. چیزیه که باید هر روز توی خودت شکارش کنی. چون ضعف به شکل‌های تابلو سراغت نمیاد. یواشکی نفوذ میکنه. از طریق زیادی توضیح دادن، از طریق نیاز به دوست داشته شدن، از طریق آتش برای تشویق، از طریق اون حرفی که باید میزدی ولی نزدی، از طریق اون عذرخواهی که کردی نه چون اشتباه کرده بودی بلکه چون ترسیده بودی. ماکیاولی باور داشت که تسلط بر خود یه جنگ روزانه و اگه حتی یه نبرد رو ببازی دنیا اون ترک رو قبل از تو میبینه. برای همین اون یه سیستم درست کرد. یه راه برای تشخیص ضعف به محض اینکه توی ذهنش زمزمه میکرد. اینطوری انجامش میداد. اول تماشا میکرد که چطور توضیح میده. وقتی قوی باشی تصمیم میگیری. وقتی ضعیف باشی توضیح میدی. ماکیاولی به خودش تمرین داد که متوجه بشه کی داره زیادی حرف میزنه، کی داره یه نکته رو تکرار میکنه، کی داره پیامش رو بر اساس آدمای توی اتاق تغییر میده. هر بار از خودش میپرسید این اراده محکمه یا التماس برای پذیرفته شدن؟ و اگه دومی بود متوقف میشد. چون میدونست آدمی که برای تایید گدایی میکنه اقتدارش رو واگذار کرده. دوم، امتحان میکرد که چند وقت یه بار بله میگه. مردم فکر میکنن بله گفتن مثبته، اما ماکیاولی اون رو خطرناک میدید. یه بله ضعیف میتونه یه پادشاهی رو نابود کنه. موافقت کردن برای جلوگیری از درگیری، موافقت کردن برای جلب لطف، موافقت کردن بدون حد و مرز. اون یاد گرفت قبل از هر موافقتی مکث کنه و بپرسه اگه نمی ترسیدم که تاییدشون رو از دست بدم باز هم بله می گفتم؟ اگه جواب نبود رد می کرد. بدون عذرخواهی، بدون بهونه. سوم، اندازه می گرفت که خویشتن‌داری چه حسی داره. آدمای ضعیف از آرامش و کم حرفی متنفرن. شوخی میکنن، تعریف میکنن، توضیح میدن، چون اون آرامش حقیقت رو آشکار میکنه. اما ماکیاولی خویشتن‌داری رو تبدیل به سلاحش کرد. اونو توی اتاقهای پر از هیاهو تمرین میکرد. راحتی خودش رو توی اون وضعیت میسنجید و وقتی احساس تنش میکرد بیشتر بهش تکیه میکرد. چرا؟ چون خویشتن‌داری وقتی بهش مسلط بشی تبدیل به حضور پررنگ میشه و حضور پررنگ وقتی بهش مسلط بشی تبدیل به اقتدار بیکلام میشه. چهارم، در برابر دیده شدن غیر ضروری مقاومت میکرد. آدم ضعیف همیشه میخواد دیده بشه. آدم قوی انتخاب میکنه کی دیده بشه. ماکیاولی در سایه بودن رو تمرین میکرد. تماشا میکرد که بقیه چطور دنبال نورافکن میرن. اون توی سایه ها میموند تا وقتی که همه مهره ها سر جاشون قرار بگیرن و بعد وقتی بالاخره حرکت میکرد این به عنوان پیشرفت دیده نمیشد، به عنوان ظهور دیده میشد. اون با اعلام کردن هیجان ایجاد نمیکرد، اون با غیبتش هیجان میساخت. برای همین وقتی حرف میزد، وقتی عمل میکرد، وقتی حضورش رو اعلام میکرد، آدما وای میستادن. این تصادفی نبود. تمرین شده بود. پالایش شده بود. مهندسی شده بود. اون هر ردی از رفتار ضعیف رو توی خودش از بین برد قبل از اینکه دنیا اصلاً فرصتی پیدا کنه که ازش علیهش استفاده کنه.
چون ماکیاولی فقط حمله نمی کرد. اون درهایی که بقیه میتونستن برای شکستن اون در آینده ازش استفاده کنن رو میبست. و این کاریه که بیشتر مردم شکست میخورن توش. اونا سعی میکنن قوی به نظر برسن. اما هرگز از خودشون نمیپرسن آیا من دنبال تحسینم؟ آیا از طرد شدن میترسم؟ آیا حرف میزنم که شنیده بشم یا اینکه باهم موافقت بشه؟ آیا نیاز دارم آدمو قبل از اینکه رهبریشون کنم منو دوست داشته باشن؟ آیا وقتی توداری قوی تر بود من توضیح دادم؟ این سوالا فقط ضعف رو آشکار نمی کنن. اونا محدودیت‌های تو رو آشکار می کنن. و وقتی پیداشون کردی 2 انتخاب داری. بهشون غذا بدی و همون جایی که هستی بمونی، یا بکشیشون و تبدیل به چیزی بشی که دنیا نمیتونه نادیده بگیردش. چون توی این دنیا تو به خاطر شرور بودن مجازات نمیشی. تو به خاطر قابل پیش بینی بودن، احساساتی بودن و ضعیف بودن مجازات میشی. پس تو ذره ذره از خودت دورش میکنی. کلمه به کلمه، تصمیم به تصمیم. تا اینکه یه روز حرف میزنی و آدما میخکوب میشن. تو حرکت میکنی و آدما خودشون رو وفق میدن. تو رهبری میکنی و هیچ کس نمیپرسه چطور به اونجا رسیدی، چون اونا آدمی رو نمیبینن که سعی میکنه قوی به نظر برسه. اونا آدمی رو میبینن که در آرامش درونی ساخته و پرداخته شده. احترام درخواست نمیشه. التماس نمیشه. قطعاً گدایی نمیشه. احترام مهندسی میشه و ماکیاولی نقشش رو بلد بود. اون میفهمید که بالاترین شکل احترام از اون نوعی که در غیاب تو محو نمیشه، از اون نوعی که قبل از اینکه تو حرف بزنی اتاق رو ساکت میکنه، فقط از یه چیز میاد: تسلط بر چیزی که آدمای ضعیف بیشتر از همه ازش میترسن. ببین، آدمای ضعیف از ناراحتی میترسن، از درک نشدن میترسن، از دوست داشته نشدن میترسن، از تنها وایستادن توی یه اتاق پر از هیاهو میترسن. اما آدم ماکیاولیایی اینا رو در آغوش میکشه. اون از تنش فرار نمیکنه، میره توی دلش. اون زیر بار قضاوت خرد نمیشه. زیر بارش تیزتر میشه. چون وقتی تو اون غریزه توجیه کردن رو میکشی، وقتی دست از گشتن دنبال تشویق بر میداری، وقتی هر ردی از رفتار ناشی از ترس رو حذف میکنی، تو تبدیل به چیزی غریب برای آدمای معمولی میشی. یه چیزی ناراحت کننده، یه چیزی دست نیافتنی. و دقیقاً به همین دلیله که آدما شروع میکنن به احترام گذاشتن به تو. نه به خاطر اینکه بلندتر حرف میزنی، نه به خاطر اینکه خوب به نظر میرسی. به خاطر اینکه هیچ چیزی رو لو نمیدی و این اونا رو میترسونه. این طبیعت انسانه. ما از چیزی که نمیتونیم ازش سر در بیاریم میترسیم. پس وقتی تو وارد یه اتاق میشی و نیاز نداری چیزی رو ثابت کنی، وقتی تو حالتت رو حفظ میکنی در حالی که بقیه جا میزنن، وقتی آرامش تو سنگین‌تر از بهترین کلمات اوناست، تو دینامیک اتاق رو عوض میکنی. تو دنبال احترام نمیدوی. تو منبع احترام میشی. آدما شروع میکنن لحنشون رو دور و بر تو عوض کنن. با احتیاط‌تر حرف میزنن. کلماتشون رو میسنجن، چون نمیخوان در حضور تو ضعیف دیده بشن. چرا؟ چون تو به چیزی مسلط شدی که اونا نشدن. تو نیاز به تایید دائم رو کشتی. تو اون صدایی که آتش توجه داشت رو ساکت کردی. تو با تنهایی خودت به صلح رسیدی و همین تایید تو رو به شدت کمیاب میکنه و چیزای کمیاب همیشه با ارزشن. این آخرین تاکتیک ماکیاولیه. احترامت رو گرون کن. راحت تقدیمش نکن. الکی چاپلوسی نکن. مجانی لبخند نزن. کاری کن به دستش بیارن. چون به محض اینکه بفهمن تو با جذابیت، با فشار یا با محبوبیت تکون نمیخوری، اونا خودشون رو با استاندارد تو وفق میدن. یا خودشون رو بهش میرسونن یا ناپدید میشن. و در هر صورت تو بردی. تو یا متحدان قوی تری به دست میاری یا اونایی که ضعیفتر از اونن که کنارت راه برن رو میکنی. اینطوری تو حکمرانی میکنی.
نه با قدرتی که راجع بهش داد میزنی، بلکه با قدرتی که حس میشه. از اون نوعی که باعث میشه آدما بپرسن چرا اون منو ناراحت میکنه؟ چرا برام مهمه اون راجع به من چی فکر میکنه؟ اون چی میبینه که من نمیبینم؟ این ترسوندن نیست. این حضور پرقدرته. و حضور پرقدرت با حذف کردن هر رفتاری که ضعف رو لو میده، هم در اونا و هم در خودت ساخته میشه. چون وقتی این کار رو کردی، وقتی کلامت رو پالایش کردی، خویشتن‌داریت رو اصلاح کردی و هویتت رو غیر قابل تزلزل ساختی، تو تبدیل میشی به همون چیزی که ماکیاولی تحسینش میکرد. آدمی که فقط به احترام فرمان نمیده. اون به اونا انتخاب دیگه ای نمیده. نه با بیرحمی، نه با ترس، بلکه با قدرت محض و انکار نشدنی. تو تبدیل میشی به استانداردی که اونا خودشون رو باهاش میسنجن. آینه‌ای که عدم امنیت هاشون رو بازتاب میده. یادآوری آرومی که میگه قدرت هرگز نیاز به معرفی کردن خودش نداره. پس اجازه بده آدمای ضعیف خودشون رو لو بدن. اجازه بده حرف بزنن. اجازه بده دنبال توجه بگردن. اجازه بده دنبال راحتی برن. و در حالی که اونا این کارا رو میکنن، تو در آرامش درونی با دقت خودت رو بساز. تا اینکه یه روز اونا نتونن چشم ازت بردارن و هرگز نخواهند فهمید که چطور به کسی باختن که اصلاً وارد بازی اونا نشد. این درس نهاییه. تو آدمای ضعیف رو با رو در رو شدن باهاشون افشا نمی کنی. تو با هرگز نیاز نداشتن به این کار افشاشون می کنی. این قدرت ماکیاولیاییه. اگه تا اینجا ویدیو رو تماشا کردی، یعنی کم کم داری به سطح بالاتری میری و من اینجا کنارت هستم. پس با سابسکرایب کردن کانال توی این زنجیره رشد باقی بمون